درود خدمت دوستان عزیزم، به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. امروز یک شنبه هستش، 27 اپریل 2026 و اومدیم که معاملات هفته گذشته رو بررسی بکنیم. معاملاتی که خب تو شرایط جنگی هستش و تو قطع اینترنت و حالا یه شرایط خاص که حالا این شرکتی که من باش کار میکنم یه وب تریدی فعال کرد برای خودش که بتونیم ما متصل بشیم به پلتفرم و معاملات خودمون رو انجام بدیم. ولی خب یه مقدار محدودیت داشت، یه مقدار اینکه هیچ عادت نداشتم من به این پلتفرم و این وب ترید و یه مقدار اون محدودیت ها رو داشت، ولی خب من باز معاملاتم رو انجام دادم و این دور بودن حدود 2 ماهه ما از بازار یه مقدار باعث این شد که من اون رشته کار از دستم در رفته باشه و تا دوباره بخوام که برگردم به اون حالت عادی و اون روال کار کردن قبل یه مقدار طول میکشه. مشکلی نداره، ما حالا چون مدیریت ریسکمون مشخصه و تعداد معاملاتمون در روز مشخصه، اشکالی نداره، جا داره که حالا ما بخوایم این مقدار ضرر هم بکنیم بتونیم که جبرانش بکنیم. ما داریم این حساب پراپ رو به حالتی میبریم جلو که یک نظم و یک دیسیپلینی توش مشخص باشه و بتونیم که با یک برنامه ریزی درست این حساب رو رشدش بدیم و اونجوری هم نیستش که بخوایم یه ریسک زیاد بکنیم روی این حساب. ریسکمون مشخصه، اندازش مشخصه، تعداد معاملاتمون مشخصه و اینکه برای همین امکان این هستش که بخوایم دوباره جبرانش بکنیم. در مجموع پرحرفی نمی‌کنم، بریم برای بررسی معاملات هفته گذشته و ببینیم که چیکار کردیم و حساب رو هم یه چک بکنیم ببینیم که چقدر این هفته رفت تو ضرر و به چه صورتی کارمون رو انجام دادیم. با من همراه باشین. خب عرضم به خدمت شما که خدا رو شکر این شرکت یه پروکسی فعال کرد برای مختص خودش، برای خود شرکت که من میتونم دیگه با پروکسی وارد خود متا تریدر بشم و خیلی خوشحالم از این بابت، چون که اصلا الان تازه دارم قدر متا تریدر رو میدونم که چه پلتفرم فوق العاده ای هست. درسته ما یه مقدار ایراد میگیریم که مثل تریدینگ ویو نیست، ولی باور بفرمایید که من متا تریدر رو با تریدینگ ویو هم عوض نمی‌کنم، به خاطر اینکه فوق العاده است، بی‌نظیره و من واقعا باهاش راحتم و لذت میبرم از کار کردن باهاش و الان که یه مدت دور بودم ازش قدرش قشنگ اومد دستم. خب در اصل من حساب معاملات هفته پیش رو حساب میکنیم. من حدوداً 2 4 و 6 تا معامله انجام دادم تو هفته گذشته که 3 شنبه معامله انجام دادیم، چهارشنبه معامله انجام دادیم، 5 شنبه معامله انجام ندادیم و جمعه آخرین روز 3 تا معامله انجام دادیم. این 3 تا معامله هفته گذشته از 6 تا 3 تاش مال جمعه بوده، 2 تاش مال چهارشنبه بوده، یه دونش مال 3 شنبه بوده که اون یه دونه سود شد. خب میبینید که توی این بازه مشخصه دیگه، ببینید تمام حضور شما عرض شود که ضررهای من هلوش 25 26 دیگه 27 مثلا، این خیلی بیشتر از حد معموله. این که خب کوچیکش کرده بودم استاپم رو اگه یادتون باشه و تمام استاپ های من مشخصه دیگه، رو 25 25 23 کمترش میکنم که بیشترش سعی میکنم نکنم، ولی خب حالا یه موقع‌هایی $1-2 بالا پایین اشکالی نداره. خدمتتون عرض شود که منفی $62 ما هفته گذشته ضرر کردیم. حدوداً 2 4 و 5 تا معامله‌مون ضرر شد و یک معامله سوده داشتیم که این معامله سوده با روز چهارشنبهمون خدمتون عرض شود که سر به سر میشه. ما 3 تا استاپ داشتیم، یعنی هفته گذشته رو با 3 تا استاپ ما به پایان رسوندیم. خب بریم بررسی بکنیم ببینیم چی کار کردیم. من دیگه فعلا این لازمش ندارم،
میبندمش که مشخص باشه. ما میریم تایم 5 دقیقه که بهتر. چقدر دلم تنگ شده بود واقعا برای این متا تریدر. خیلی لذت بخش کار کردم وقتی با یه برنامه دیگه کار میکنه که این محدودیت و اینو داره. واقعا من لذت میبرم از این پلتفرم که دارم باش کار میکنم. خب اینجا 20 من 21 بله دوشنبه که ما خدمتتون عرض شود که هنوز وصل نشده بود، یعنی اون پلتفرم برای من فعال نشده بود. سه شنبه اولین خدمتتون عرض شود که معامله رو ما شروع کردیم. خب این خدمتتون عرض شود که من چون اینجا نقاطی رو که مشخص کرده بودم رو الان نیستش، پس یه کاری میکنیم، ما میریم به همون پلتفرم قبلی که داشتم معامله میکردم با همون پلتفرم انجام بدم، چون اونجا مشخص بود که من چیکار کردم. بله ما میریم همون روز چیزم بیارمش هیستوری رو. بله این هیستوری از روز سه‌شنبه هستش. ببینید من این کف رو مشخص کرده بودم که گفتم که اینجا که بازار باز شد گفتم این سقف‌های مساوی هست، قیمت رفت پایین. اگه یادتون باشه اصلا اینترنت قطع شد، پلتفرم قطع شد، من موندم که چیکار بکنم دیگه. خدافظی داشتم میکردم. یه بار دیگه که امتحان کردم اومد بالا، اومد به همین کف من عکس العمل نشون داد. من تا بخوام وارد بشم و اینا یه مقدار که تا بخواد پلتفرم بیاد بالا، روی این نقطه من وارد معامله شدم که خوشبختانه قیمت صعودش رو کرد، رفت نقدینگی این بالا رو گرفت و به زیبایی تیپی 2 رو به ما داد که خیلی چسبید. بعد از 2 ماه اولین معامله‌مون سوده بود که خیلی خوب بود. و این که من طبق پلنم عمل کردم، چون یه معامله اول قبلش زدم، چون اولین باری بودش که با پلتفرم داشتم معامله می‌زدم. برای با یک کلیک معامله باز کردن رو یه دونه پیغام میده. اون پیغامو که داد به من دقیقاً بالای اینجا وارد معامله شدم، ولی چون به خاطر اون پیغامه بود، پیغامه یهو اینترنت جواب نداد و کلا پلتفرم رفت. برای همین دوباره که پلتفرم اومد من اینجا تونستم که وارد معامله بشم و خدا رو شکر تیپی 2 رو گرفتم. طبق پلنم عمل کردم و خوب عمل کردم، چون میدونستم که این نقدینگی رو برمی‌داره، احتمالش هست که بره بالا. برای همین درست کار کردم. روز چهارشنبه خدمتتون عرض شود که من این نقاط رو مشخص کرده بودم و با باز شدن بازار دقیقاً این کندل بود. تو این کندل بازار یه مقدار اینجا بازی کرد، اومد پایین رفت بالا و اومد پایین. اینجاها این نقدینگی این کندل‌های قبلی رو برداشت، نقدینگی خاصی نبود، فقط اومد پایین رفت بالا. من بالای این سقفی که مشخص کردم وارد معامله بایی شدم، وارد معامله خرید شدم، ولی خب نوسان کرده اومد پایین. معامله من رو به ضرر زد بهم، معامله من استاپ خورد. خدمتتون عرض شود که خیلی روز کم نقدینگی بود، نوسانش خیلی بالا بود ولی حرکت‌ها خیلی کند و بد انجام میشد. در هر صورت توی معامله دومم من اینجا دیدم که میخواد نزول بکنه زیر همین کف، یعنی معامله اولم رو طبق پلنم عمل کردم، درست بود، خورده‌ای بهش نیست. و معامله دومم هم همینطور، اینم طبق پلن عمل کردم، زیر این کف وارد معامله شدم و استاپم رو گذاشتم این بالا. قیمت خیلی نوسان زد، تیپی من تقریبا زیر این کف بود، قیمت اومد پایین تا تیپی 1.5 من اومد. من ریسک فری کردم، من اصولا تو این جور مواقع ریسک فری میکنم. ریسک فری که کردم خیلی ور رفتم باهاش. دوباره اومدم گفتم که اگه بشه مثلا یه احتمال داره این بیاد بالا، استاپ منو بزنه، ریسک فری منو بزنه، دوباره بگیره، در صورتی که هیچ مشکلی نداشت، باید ریسک فری من میخورد، من دوباره میتونستم وارد معامله بشم. اینجا یه اشتباه انجام دادم که ریسک فریمو دست زدم و بردم بالا. درسته حالا استاپم
رو کوچیک‌تر کردم نسبت به حالت عادی، ولی نباید اون ریسک فری رو دست می‌زدم و ریسک فری می‌خورد میرفتم دوباره یه معامله دیگه می‌گرفتم. یعنی میتونستم که موقعیت بهتری نصیبم بشه، ولی این اشتباهو کردم و دیگه وارد معامله دیگه‌ای نشدم و اون روز رو بستم، به خاطر اینکه خیلی هم سرعت معاملات خیلی کم بود. و چهارشنبه پس تنها اشتباه من که بود همین که ریسک فری کردم، دست به ریسک فریم زدم. اون اشتباه بود واقعا و توی پلن من نیست. وقتی من ریسک فری میکنم دیگه نباید دست بزنم، دیگه نباید ریسک فری بکنم. ولی وقتی از تیپی 1.5 یعنی حدود تیپی 1.5 میگذره من ریسک فری میکنم. یعنی پلنم به من این اجازه رو میده که ریسک فری بکنم که امکان چون داره برگرده دیگه ضرر نخورم، حداقل سر به سر باشه. و اون پلنم رو انجام دادم. اما اونی که دوباره ریسک فریمو دست دادم بردم بالا، اون جزء قانون پلن من نبود و اینجا پلنم تخطی کردم و اشتباه من این بود که باعث شد که یه ضرر دیگه هم بخورم، چون اگر اونجا ریسک فری میشد به من اجازه اینو میداد که من بازم وارد معامله بشم، ولی چون دیگه اون ذهنیت نداشتم. اینم بیشتر به خاطر اینکه من در حدود 2 ماهه که از بازار دور هستم، اون اعتماد به نفسه اون حالتش از دستم در رفته. ولی خب دارم برمیگردونم خودم. خب بالاخره چالش‌های حساب پراپ هست و تو این شرایط حساب پراپ خب یه مقدار استرسش بیشتر هستش. خب پس این هم شد روز چهارشنبه ما که 2 تا ضرر شد. روز پنجشنبه من معامله رو نگرفتم و میریم برای روز جمعه. خب روز جمعه من فکر میکنم اشتباهاتم زیاد بود. من این سقف رو مشخص کردم و نقاطم رو مشخص کرده بودم. قاعدتا من زیر وقتی فاصله 2 تا کف و فاصله 2 تا سقفی که من مشخص کردم کم هست، من اجازه ندارم وارد بشم. وقتی فاصله این کف ها و سقف ها کم هست، این فاصله، من توی اینها مجاز نیستم که وارد مثلا اینجا معامله فروش حق ندارم بزنم. باید وایسم که توی این کف تکلیف مشخص بشه اینجا فروش بزنم. برای بای میتونم چون اینجا فاصلهش خوبه. اینجا من اولین معامله‌ای که گرفتم یه آن پلتفرم، حالا تو ویدیو که میذارم ببینید، پلتفرم اون لحظه که بازار باز شد پرید اومد یه ذره این فاصله ها بالا پایین شد. همون لحظه قیمت با یه پرشی باز شد، پرش صعودی باز شد. من فکر کردم که الان قیمت میخواد صعود بکنه، عجله کردم. این اولین اشتباه من بود و وارد معامله خرید شدم. اگه اینجا نگاه بکنیم میبینید زیر کف وارد معامله خرید شدم، در صورتی که من باید وایسم تکلیف مشخص بشه که ببینیم آیا میخواد بشکنه یا میخواد نزول بکنه. این اولین اشتباه من بود که باعث شد که من ضرر بخورم، چون قیمت نزول کرد اینجا نقدینگی این بالا و این اف جی. من قبل از اینکه بخواد بازار باز بشه گفتم که اینجا اف جی داره، احتمال داره که این نقدینگی رو بگیره و بیاد پایین. دقیقاً همون کارو کرد، ولی عجول بودن من و این باعثش دقیقاً خودم میدونم که دور بودنم از بازار و اینکه روز قبلش ضرر کرده بودم، اون حالت عجله و عجول بودن برای ورود به معامله رو داشتم که وارد معامله شدم و همین معامله اشتباه باعث شد که من اون زنجیره اشتباهاتم رو ادامه بدم. و اینجا خدمت شما عرض شود که بذارین اینم ببندمش این برنامه رو، مثلا که اون پروکسی قطع شده. خب من اینم ببندمش پروکسی رو تا این ببینم میاد بالا. خب این دیگه نمیاد بالا. خب این نمیاد بالا. ما میریم با همون حضورتون عرض شود که متا تریدر ادامه کارمون رو میریم. خب در هر صورت اینجا اون سقفی بودش که من مشخص کرده بودم، اینجام کفی بودش که مشخص کرده بودم و این هم سقف و کف روزمون. بله و اینجا این معامله اشتباه، در صورتی که من دقیقا همینجا که وارد معامله خرید شدم باید وارد معامله فروش می شدم، ولی خب چون وارد
استاپم پایین تر بود و نتونستم که بعد از اینکه استاپم رو زد وارد معامله فروش بشم. در هر صورت اینجا من استاپم خورد و اولین معامله ضررده هم رو داشتم. با رسیدن قیمت به این کف اینجا این نقدینگی رو برگشت بالا. من دوباره وارد معامله خرید شدم که قیمت دوباره اومد استاپم رو زد. طبق پلن بود ولی اونجور که باید صبر میکردم برای این معامله هم صبر نکردم. یعنی همون معامله اول که اون عجول بودنه باعث شد که من وارد معامله بشم، دقیقاً هر سه معامله من با عجله بود. در صورت این سه معامله من خدمتتون عرض شود که توی روز جمعه بود که باعث شد که من ضرر بکنم و با دقیقاً همین سه معامله ضررده هفته رو به پایان برسونم. و اینکه اشکالم توی هفته گذشته عدم صبوری بود. توی روز آخر معاملات هم روز اول که خیلی معامله خوبی رو انجام دادم طبق پلن و منجر به سود شد. روز دوم طبق پلن هم معامله کردم، فقط توی یه دونه مورد که من ریسفیری کردم ولی ریسفیریمو دست دادم اشتباه کردم. روز آخر هم که اصلا کلا با عجله و بدون صبر وارد معاملات شدم و ضرر کردم. خب بررسی کردیم معاملات هفته گذشته رو و همینطور چند تا معامله انجام دادیم، چند تا ضرر داشتیم، چند تا سود داشتیم و چقدر کلا در مجموع هفته گذشته ضرر کردیم. اینجوری که وقتی بررسی میکنید معاملات گذشته‌تون رو دستتون میاد که کجا اشتباه کردید، چیکار کردید و میتونید که اصلاحش بکنید. توی معاملات بعدی میتونید بررسی بکنید که دیگه اون اشتباه رو تکرار نکنید و همین باعث پیشرفت میشه و اون ضرر رو یک پله میکنید برای موفقیت آینده‌تون. پس خیلی مهمه که شما کارهای گذشته‌تون و اشتباهات گذشته‌تون و معاملات گذشته‌تون رو بررسی بکنید. هر هفته تو روزهای تعطیل برای خودتون باز کنید، ببینید کجا اشتباه کردید، چیکار میتونستید بکنید نکردید، کجا درست انجام دادید. همینطور که اشتباهاتتون رو بررسی میکنید اونجایی که درست هم کار کردید هم بررسی بکنید و این باعث رشد و پیشرفت میشه. کم کم شما اون باگ ها رو از رفتارتون، از ذهنتون پاک میکنید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه این ویدیو و اینکه لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده باشه. و اینکه تا فردا که اولین روز معاملاتی هست شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.